احیای روحانی، رهبری با باطنی سالم. نویسنده لن سویت، مترجم آرین سرکیسیان. فصل 21. مرگ خرس رقاص. یه روز صبح بنا بر عادت هر سه‌شنبه در کافی شاپی دور از خیابان اصلی شهر یکدیگر را ملاقات کردیم. جایی که میتونستیم آزادانه و صادقانه به دور از گوش‌های اعضای کلیسایمان با یکدیگر صحبت کنیم. بارها یکدیگر را در آنجا ملاقات کرده بودیم و نکات بسیاری در مورد زندگیمان را با یکدیگر در میان گذاشته بودیم. هر دو شبان بودیم و در مورد بچه‌هایمان، ازدواجمان، امیدها و آرزوهایمان، خوشی و ناخوشی‌های خدمتمان با یکدیگر درد و دل می‌کردیم. اما آن روز زمانی که دوستم از در کافی شاپ وارد شد دیگر مانند روزهای دیگر با هم شوخی نکردیم. حال خوشی نداشت. میتونستم ناامیدی رو در چهرهش ببینم. اخیراً خدمت جدیدی به او سپرده شده بود. اما باز هم ناامیدی همیشگیش به سراغ او آمده بود. اوایل این خدمت مانند ماه عسل خوب بود، اما این دوره بسیار کوتاه بود. پس از آن هر روز بیشتر و بیشتر از خدمت خود دلزده میشد. او گفت گاهی به عنوان رهبر پرستشی حس می‌کنم مانند خرسی هستم که بر روی صحنه می‌رقصد. کار من اینه که بلند شوم و برای جماعت نمایشی اجرا کنم و تا زمانی که این اجرا خوب باشد همه شاد هستن. بله، همه شاد هستن غیر از من. یه جای کار ایراد داره و من نمیدونم چی کار باید بکنم. چند ساعت درباره احساسات درونی او سخن گفتیم و به بحث و تفکر پرداختیم تا بدانیم چه چیزی باعث سرخوردگی او شده. من از او پرسیدم چه زمانی از خدمت خود احساس رضایت می‌کنی؟ کمی از پاسخ او متعجب شدم و گفت زمانی که حس کنم کارم را صحیح انجام دادم. یعنی وقتی رو در مقابل یک شخص بنشینم و با او صحبت کنم و وقتی از کنار او دور می شوم در درونم احساس کنم که واقعا او را شبانی کردم. در این زمان حس رضایت وجودم را در بر می گیرد. در مقابل من مردی با استعدادها و توانایی‌های فراوانی برای رهبری نشسته بود. او در بسیاری از کلیساها جلسات پرستشی بزرگی را رهبری کرده بود و آنچه او احساس می‌کرد در زندگیش کم دارد، ارتباطش با مردم بود. موفقیت او در واقع باعث انزوای او از همان جماعتی شده بود که او برای خدمت به آنها خوانده شده بود. جایگاه او از شبانی به رهبر پرستشی و برگزار کننده جلسات تغییر کرده بود. نمی‌توانستم لحظه‌ای گفتگویمان را فراموش کنم. سخنانی را که دوستم به وضوح بیان می‌کرد خود من نیز تجربه کرده بودم. سخنان او مرا به یاد مکالمه کوتاهی انداخت که با همسرم داشتم. یک روز پس از پشت سر گذاشتن روزی طولانی از در خانه وارد شدم و همسرم مانند همیشه سوال کرد روزت چطور بود؟ پاسخ دادم امروز بیشتر احساس می‌کردم که شبیه مدیر یک شرکت هستم تا شبانه یک کلیسا. دلم برای ارتباط با مردم کلیسا تنگ شده. اما حقیقت این بود که اکثر روزها من با این موضوع مشکلی نداشتم. مردم همیشه دردسرساز هستند. آنها اغلب آشفته‌اند و باعث ناامیدی شما می‌شوند و تمام نیرویتان را می‌گیرند. برای من بسیار آسان‌تر بود که روزهایم را با اداره کردن سازمان بگذرانم تا در ارتباط با مردم. اگرچه این کار به نظرم بی‌معنا بود. یوجین پترسون چنین می‌گوید: کار شبانی کاری فروتنانه، هر روزه و مشخص است، مانند کار در مزرعه. بیشترین کار شبان همانند کارهای روزمره یک مزرعه دار است. مزرعه دار باید انبار را تمیز کند، طویله را از فضولات حیوانات پاک کند، در مزرعه خود کود بپاشد و علفهای هرز را بکند. هیچ کدام از این کارها به خودی خود کار بدی نیستند، اما اگر انتظار داشته باشیم که بر اسبی تر و تمیز سوار شویم و در آن دور و بر چرخی بزنیم و به استبل برگردیم، جایی که کارگری اسبمان را برایمان تیمار کند، حتما شدیداً ناامید شده و نهایتاً از حرفه خود ناراضی خواهیم بود. او کاملا درست میگوید. به مرور زمان تفکر من درباره کار شبانی تغییر کرده بود و هر روز نیز بر آن اضافه میشد. تمرکز من از خدمت به مردم به مدیریت آنها تغییر کرده بود. بیشتر به پیشرفت سازمان فکر می کردم تا رشد و پیشرفت مردم.
پیروزی ها بر اساس ملاک هایی که در برنامه ها مقرر شده بود سنجیده می شد، نه بر اساس خدمت به مردم. مردم برای من تبدیل به ابزاری شده بودند که از طریق آنها خدمت کنم، نه افرادی که باید آنها را خدمت می کردم. می دانم هر دوی این قضایا با هم در ارتباط هستند. خدمت هم باید جنبه سازمانی داشته باشد و هم جنبه عمومی، یعنی خدمت به مردم. اما نکته‌ای که می‌خواهم بدان اشاره کنم این است که ما باید به هر دو جنبه خدمت توجه داشته باشیم. ما باید رهبران خوبی در سازمان باشیم و همچنین باید حقیقتاً برای مردم ارزش قائل شده و آنها را در کارها سهیم کنیم. زمانی که در کلیسای سادلبک بودم، متوجه شدم که نمی‌توانیم برای همه کارها کارمند استخدام کنیم. هر چقدر هم که نیروی کار استخدام می کردیم، باز هم جای خالی برای خدمت وجود داشت. بنابراین راه حلی اندیشیدیم و تصمیم گرفتیم که برای برخی خدمات از افراد داوطلب استفاده کنیم. تجهیز و آماده سازی آنها برای ما کاری فشرده و تمام وقت بود. گویا این کار ما کار عاقلانه‌ای نبود. واقعیت این بود که ما باید تمام انرژیمان را صرف آماده سازی داوطلبان می کردیم و این کار به خوبی پیش نرفت. کارمندان اعتراض می‌کردند و می‌گفتند که برای تجهیز داوطلبان وقت ندارند. داوطلبان اصول را رعایت نمی‌کردند و آموزش آنها بسیار زمانبر بود. در جلسه‌ای که آن را نزد عیسی بیایید نامیدیم به خود یادآوری می‌کردیم که خدمت به داوطلبان تعارضی با خدمت ما به جماعت ندارد، بلکه آنها خود خدمت ما هستند. خدمت ما تنها مختص مردم است. یکی از ملاک‌های ارزشمندی که از ریک وارن آموختم، اولویت اهداف یک کلیسای سالم است. این اولویت‌ها عبارتند از: 1. اهداف خداوند، 2. مردم، 3. برنامه‌ها، 4. دارایی‌ها. اهمیت این اهداف بر اساس تقدم و تأخر آنهاست و برای من آشکار شد که جای شماره 2 و 3 در خدمت ما تغییر کرده است. اولویت برنامه‌های خدمتی ما از خدمت به خود مردم پیشی گرفته و تمام تمرکز ما را به خود جلب کرده است. انگیزه‌های ما صحیح بود. ما فکر می‌کردیم برنامه‌های ما می‌توانند ابزاری باشند در راستای رشد و تربیت مردم. اما اگر مراقب نباشیم این برنامه‌ها و برگزاری آنها تبدیل به نقطه توجه ما می‌شود و خود مردمی که این برنامه‌ها برایشان در نظر گرفته شده‌اند در جریان این برنامه‌ها گم می‌شوند. عامل دیگری که بر این مشکل می‌افزاید این است که این برنامه‌ها قابل سنجش و اندازه‌گیری هستند. آسان است تعداد افرادی که بر صندلی نشسته‌اند را بشماریم. زیرا این تعداد همان چیزی است که نهایتاً مردم بر اساس آن ما را تشویق خواهند کرد. اما زمانی که موضوع خدمت و توجه به خود مردم در میان است، بزرگی کلیسا و خدمت اهمیتی ندارد. برخی از کلیساهای بزرگ با مهربانی و به طور شخصی به مردم توجه می کنند و حتی گاهی برخی کلیساهای کوچک نسبت به مردم توجه کمی دارند و به طور خاص به آنها رسیدگی نمی کنند. این مسئله نه به اندازه کلیسا، بلکه به نحوه تفکر حاکم بر آن بستگی دارد. همچنین خدمت و توجه به مردم به پست و مقام نیز بستگی ندارد. حتی اگر وظیفه اصلی شما خدمت در سازمان است، باز هم می توانید به مردم اهمیت داده و به آنها فرداً رسیدگی کنید. سخنان یکی از شخصیت‌های بنیادگرای مسیحی به نام ریچارد باکستر که در حدود 300 سال پیش گفته شده است، هرگز همانند آنچه امروزه در خدمات و کلیسا می‌گذرد مصداق نداشته است. به طور کلی خدمت ما باید از روی محبت و ملایمت نسبت به مردم باشد. باید آنها بفهمند که هیچ چیزی بیشتر از این که آنها از خدمت ما بهره ببرند ما را خوشحال نمی‌کند. باید به آنها نشان دهیم آنچه برای آنها مثبت و مفید است، برای ما نیز مثبت و مفید می باشد. باید این احساس را داشته باشند که هیچ چیزی بیشتر از ناراحتی آنها ما را دچار مشکل نمی کند و ما را نمی آزارد. بیاندیشید و تبادل نظر کنید. 1. چه زمانی از خدمت خود راضی هستید؟ 2. درباره زمانی صحبت کنید که به خود شما وقت و توجه خاصی نشان داده شده است و بگویید این توجه چه تأثیری بر شما گذاشت. 3. چه قدم‌های عملی را می توانید نام ببرید که برای بالا بردن ارزش مردم در خدمت و کلیسایتان مفید باشد؟
4. چه چیزی به شما کمک می کند تا بتوانید توجه خود را بر مردم متمرکز کنید؟